بود همه بچه قفیات بود همه بچه هم میان روز پسر آخر گفت بچه با پیساش شد همه عمل پرتی من زن رو آتی سینه جلو دست آزوری بنگر لاتی همه مستن و پاتی همه مغزن و مازی حالا همه بیان وسط مستای بازی یکی جلو بیا گردن رو به چرخون دستات بیا مایی آقایی رو برسون چرخون یکی جلو بیا گردن رو به چرخون دستات بیا بایا شونه تو به شونه تو شونه تو به لحظه